باید خود بیچه بره باید مزه صبح کنی هلا اصلا نیره بکن نیاز بعد قلت 20 متر خرید 20 متر خرید هذا شو له لا بیا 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 بعد هنا ان شاء الله بزرگ عروسی کنه یه خونه داشته باشه برای درست کنه چه تو مثلا این کار اصلا راضیه چه هر روز داریم زمان نمیدونش بارکلا عشقم سلام سلام دیدی خواهد از یتت کنید؟ روزی 1000 بار همین حرف تکراری کنی صحبت کن صحبت کن صحبت کن حرف پر تکرار همش حرف تکراری زنی راضیش کن صحبت کن راضیش کن جمله صافه بلش بلا بلش بلا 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 ساعت برداشتیم میزنیم آمچه
مهندس مو یا الله خوبیانه تو بردیه آب آشامیدنیه؟ این شهرستان ببینی تن رو حتی به شیراز ندیدیم برای آب آشامیدنیه؟ برای خوردن واقعا همین آب داخل تا اونجا هم خوب نیسته این من که مریض آبی ها شاید احتمالاً به خاطر این آب میره بابا جای سلام خوبی سلامتی بابا الله خوبی سلامتی او خدری آشنایی بود او مدنی او شو یزید دکترم بله نمیشه سلام آشامیدنی هم یار سیاه بابا با دست در نکنه اگر لنزه بیچه بینامد بی ما خیال رو رها زیاد چیه بیرو زمی جو تو مبی آمون من کام گوش بیرو ایگه دا باید مادر نمید باید تست باز کنیم تو چه کاری بگه چی هم؟ یعنی من دیسی خبر زمین و همه چیه بزن نام مادر نمید ایگه تو چه نام رو بیچ من دیسی خواهی کاری و همه چی مال خودمه دوست دارم زن بسیم و زن زنم همه چی رفتی دارم من همین همش گفتم میگم حالا مثل زمینه بوده حالا تقسیم نشدیم اگه بخوای کاری کنه اسم معروف شکلی نه آره چی و نه به خورای تردید چی؟ چه دست بوده با؟ نه در با ترسیس دیگه بیکاری چه کاری خیلی کنه من چه دست شما زمین کسی اینه مردم با همین آموز خریدم پول چند داره بشن گفتیم راه خوبه 20 متر که لند مال بده في بالنسبة لكم صفراتهم أنا ما أثرتنا من زمينا أشي خريدا نعم بخذي كله يا على شيء أنا عنده تعبير تواصلات داشتم ما يدلا بدنا والا چند تاشو تعبیر داد أبغى شو ترى يا صاحبي جان مهندس ممکن صراحت داره باید خود رو تشریف بده روشن کنی تای بخ نمیگم یا پیش شما پیش ما نمیگم حالا ما دیگه خسته و بیرم از دست هر روز یاد میرسیم موضوع حالا هیچ کاری نمو هیچ مشکلی پیش نمومده دیگه آقا یه شاخه همه دارایتون از مهندس بسوزید اما چه دارایی دست جلو کنه چه داره رئیس ساختمان درست هم راه رفتن چطوری ساختمان هرچی درست کرده خود من اینجا هزینه کردم کار کردم بله و بیو بالا هم مادرش هم از اون اذیت چی بیدی نباید کار کنی خیلی بیا می آمون نتاش قاموا تزل وتدري ما بين وتدر برامنا میخواد مشکل خود آموده با برای مشکل این هر کی با هم بود ما رفت نداره اما ببینش من چرا از شما اذیت کنه نباید بیایم خواهی نشم هر چه زندگی توی سوای حالا من بهش گفتم تو زندگی حالا برات تو رفت داره شما میخواید مال مهندس بچشی بالا تو مال مهندس چی داری دار میدونم گوش کن من از دست در نکنم
مشغول یا نه؟ راجع چه؟ این زمینش گفتی کلومه زمینه آها حتما باش صحبت کن بگی چی؟ حالا تو اگه گفت کیش آی خدا باشه سه نخواست نه با پس چیکار کردی بند؟ نعمت بسی چه نه تو چه؟ حالا دیروز هر خود دیده خود من دوام بود بیسته میزنم تو از اون طرف آمون بیتنش گو ما همه یشمون پاکت کنی برا پای مادر حرف زنده ایگه چه؟ حرف آخر چه؟ ایگه چطور برا وقتی آمون بیتی آنی چه نزیتی کنی ایگه چینه مو بیرن آمد خیلی به دستشون اینه چه آنی جو؟ یعنی نمتی؟ نه نه با پزا با اون خیلی چه بری؟ چه برام میگی؟ ما خوشبختی دویتونه خواه تو نه کار دارم به زمین میخوام ساختمونم زمینش ببینم زمین آمون دختر حد کنم الان میره زمینش رفتش که آدم شدیه زمینش برای معدنش کن و چه حرفای زنی؟ چه کار چه کنی؟ تاسی کاری باید خود بیچه برای باید ماده صحبت کنی هده اصلا یه رو بکن نیاز باید بلش که تو میاد بلو، بلو. تو میگی بلش. تو میشی بلش نه چی کنم؟ تو میگی بلش چه بلش کنم؟ بیا الان چند بکنه با باید آقای مهندس کن آه ما مشکل اصلی میخواد جوال بدیم یعنی بخواه چه کار جلمه داری تو؟ حالا ببیشیم من نیشینم تو الان برو درست. با مادر صحبت بکن خب باشه این لحظه بیا چکشیم دارم چکشیم دارم با خب تر رو داره بیام تو چه حالا بخوام عیش. روشن نداری خب مادر میخوام یا روز دیگه که اونم یاد از چی کنه مادر خب پیش منه هر زمان رفتم با خدا میبرمش خوبه؟ کیا مادر تبلیغ الان بهش گفتی الان باش صحبت شدی چی من تازه از شما شنفتم من خیلی بودن چهار پنج روز زنگ بزنیم خب اون روز چی خب بزنیم زنگ زنگ دیگه این نام نظام میبینه آقا تو بیدم کن اینا هیچ تو دستشون نیست پیسکاری از یاد نظام تو بیده زنده تا پاسگاه بیا بلیر باش برای سمی کارای چی واسه همین ترسه میگه مادر رو ببین به تو هم سازیتی کنی مادرش خواهم پیش میزنده کنی من خوشبختی چه آقا آقای مهندس اصلا شاید اصلا مادر ما قصد ازدواج اصلا نداره الان من موچی که سر پیو معنی چجوری اصلا شاید بخواه ازدواج نکنه مادر من بخواه زوریه میخوام بگو همین زوریه و ازدواج نکن دیگه همه چی به دست همینه بابا تو چه من ناراحتی بود نگاه کنه چه میگو؟ با تو خب ماشاءالله جوونی وضعت هم خوبه برای یه جایی زنی خب من عاشق اینو من نمیخواد انجام زن فراون من همین دوست دارم این دیگه روی تو قلب من عاشقی دولی چه نکن من نمیخواد و من بشیگم دیگه نه الان تو برای با جویل صحبت کن رازشو کن با این پدر تو نیم چه کاره؟ ریان با بیا تو جویلش بسیم ما هم یه حرف تشریفی به راضی بکن فهمه مادر میخوام با جویل زندگی کنه چی بود رو راضی کن با من زنده تو خواهم وقتی نه آزیتش کنی من نه خدا با یا من لذتی کنی چی هم لذتی چی کار داره؟ هرچه خونه زندگی مکان ازرای آیا جای بعد چی هم روزنامه ما اینه چی داری یا خواهی چیه شما اذیت کن چی کار با مزه چی داری چی یا چی داری چی چی کاری تو حالا هر روز یاد روزای چی شومن دیروز بیا چی که آقا نامه داری چی داری بیا
یا مالیت بیا حالا تو قولنامه زمینه یا قولنامه زمینی که الان فروخت دیده همی برادر کوهنه اینه؟ اینه خواهد برادر همه گرفتی همون قولنامه برادره چی گرفتی ازش ماشین فروختی ازش؟ کجا؟ داخل کنه داخل خونه؟ خب چرا نمیاری بریش به مدونی که نیام زمان؟ چشم من نمیگه خودش کول میشه زمینش هم فروخت نه نه کن حالا نزلش تو نه خودش کول میشه فروخت نقشه دسترته قشنگ بگو حالا این دفعه من رفته بودم شیراز که شما دکترم زنگ زد خدا شاد چرا بودن که چند زنگ زد اونجا بابا ناراحت نبود از جا مزامتون زنگ زد پاسیگامه نگفتم خوشم خبر ندارم بده خواه من از خبر ندارم دکترم زنگ زد گفتم بابا ناراحت نبود تا خودم بیام آدم رو با تشریف اول مشخص کن با جوالت خوبه چیکار جوالت می‌دارید آقا با چیکار دارم یعنی چی؟ برو تکلیف مشخص کن با اینو هر روز نظام یا بویه خب اینو بگیرم نظام تو بیا آقا مدعی داره چه دارم میاری زنگ بده تا پاسگاه یا بده برش دلیل چیه آقا اگه مثلا تو برو ما دلاشی بحث می‌کنیم حالا مشکل تو با جوالت بارت چنه که الان این روالگان آقا که خیلی اموالی ما رو بدیم و مهندس به ما هم رو ارث داریم مستعمل داریم هیچ مشکل به نام است همین یک من شیراز بودم دکترم زنگ زد که اینا من مزاحم شد حالا من اسم اصلا سر کارت نداره من این روش تازه تازه اومدم اصلا سر کارت نداره اومده می از من الان دارم مشکوکم به از اون ور به زیت رو شدی الان با دوباره تغییر کردی الان خب این خواه من هم باید داخل گفتم مالت خواه آده نیو بود آقا نانم داداشی گد چه نانم پسر داداشی گد چه این حرفا شما چجوری تو دست تو با این مال صحبت چه کنم با خوشبختیشه خواهیم حال زنده خود داشته بوده آیندهش بود درایی نه چی بگم نظر خشیوان من یه خسته و بیرم هر بچه این برنامه کاری چیزی جمع و گویش به دنبال زندگیش چند روز ما تو گفتم از برای اش بگوی مردی تو برای خانمه زمین اول بیا بزن نام بدوه چیزی بزن خانمه چه؟ باید صحبت اگه زمین خیلی شدن یه خودش شدن دکتره تقریبا باید صحبت موقعی که رفتی شکایت ما کردی گفتی زمینی خمه پیش زمینه بیا یاد بکن خب الان خانمه زمین بیا زمین خمه تبرا باید تبرا باید دارن همه ادامه نام خوب آقا میخونه زمین هم دوباره خوب زمینش مونده تبرا باید صحبت که یه مورد دیگه ما راضی و بی با من زواز شدن تا من قابل نگاه بود در دارید باید الان نه تحت فشار جیروگان بیفتی نه جیروگان نیست ما خوبی ما داره آقا عدد تو این زمین ما دکتر می خود با مادر صحبت کن کمال نیدی با مادر صحبت کن مادرش هم وقتی بری چه مثلا جوی اسلام چیزی کنه میگن نه برسادی جو وقتی به دستشونه هر چه زندگی جلای مکان جلای زمینش ماشینش مالش هر چیزی خیچه حالا آقا با زندگی داره زندگی خیچه که زندگی خیچه داره مزدن نسون اختیار مال آقای بهشون گفتم دیگه چی چه چی میگه چی چه؟ بیا رام دیونه بیا رام دیونه بیا همین چی گفتی ببین خودشون من چیزی خیلی تو چه کاره چه؟ برو آقا زمین چیه خیلی بسید تو چیکار زمینی بود؟ این زمین ارسیه مال همه مون این زمین ارسی سهمیه او دادا آموتابی فروختش به ما سهمیه شما اون گفتی 20 متر خرید 20 متر خرید خود چورو نه نمیدام مردم بود نه ار که بخوای گذشت کنیم مو گذشت رو نیکنم نه 20 متر گذشت 20 متر چی ماشی شد رو اما چه خاصی زمین تو بیا آقای من زمین خود ارسیه تو خود دیدی بسر کن چه برای فکر کنم خود چی خیلی هستم تو خود چی خیلی تو فقط بخیر او گرده خیلی به سونی می بلا اتا رفتی داری؟ ما دوست دارم در بچه بسونم ریگه چه؟ چه کاری؟ من این خواهم مادر رو نپسونی بالا
فهمیدیمت؟ حتی چی کاری؟ دیگه تست کار یه من کار بچه اصلا دخالت نعمت آخه شما زنده ایمونه خراب شد دیگه چی خراب که؟ مادر شب شب چیزی بیاری ولش نامه کی تو سکون دو تاپره برا میخوام شتا برم. بچه زیر برا میخوام برم اون دوره یک دست بیارم این تخریبش کنم تو چه کاری؟ مال خمه زمینشو مال خمه من خیلی زمین پاسگاه بیدار زنگ بزن. الان چی بزن مردی؟ زن بزن پاسدار مانی ری زمینش مال خمه قسم بخور یه بچه ای تو زمین مالتنه مال رو پرمی برو پدر تا بیا. برو پتا داده بیا برو پدر تا. پرمو نیرین هلا خود آمویل می آرو باشه. برو عمو تا بیا اگر گوی به شاهی یارو. باشه. بابا بچه ای سواتی برو بچه ای نه، تو نه. زمین مالتنه بابا محتاج و خود بابا جو. نه اصلا بزرگ چی بی احترام شما رو داشت داشت کن. یه با خود پدرش نه محتاج بودن. زمیناش تمام فروخت خریدیم. حالا البته باسی بخیر نه ها. زمینه او که نه هم نام تبی البته بخیر گذاشت کنی و بدورت ما اون نکنیم بیا بده گذاشت چه؟ زمینش زنگ نسبتش مارکنه یا وایسا کن سب کن یا وایسا کن 170 مترش مادی ماه 20 مترش مارکنه محتاج فروخت خریدیم. نه. بعد وقت خورد. چی فروتش؟ بود. خود فروت من قلمه نداری چرا؟ گل بخور. درو کریو زنگ سرباز تا بیایی الان تو اومد کن گل دایلو. مالی گل نامه یه زنگ خود سرباز بدم. ماشین بدم. گوسفند بدم. خاطر نه بس ما زنده مثل پاسگاه زهر بزن سه کن تو به زمین رو داشتی او خونه نم و داشت و رفتی و فروتیش و سیما هیچی رو نداری روری این زمین مال بابات فروختشه. سب کن بذار بیایم سب سب کن. کن زمین هستی خود فروتی من سه الان کن روشن کنم فقط تو سه کن برو کن. نیخوا گرخه بسونی من اگر گوره خیلی گرخه چون بسونی من گوره خیلی نده. من یکیشمش میتونمش. الو. علی و مادر تکیشو بله. بطر ربطی نه آره جناب دو بودی؟ بردن دو بردن ده بچه ای سلامتی؟ آقا یه مزاحمت جالبی بقدمی دو آره بردن آره برو پکار بله. بیا زود بیا برا یا خواست سرباز یا برد سب زنگ چی نبود؟ زنگ سرباز بتاره سرباز بیا که سرباز باش نداره. الان سب که لحظه آقا سب کن تو خود بگو تو ارسی رو بردی ما نبردی استی تا که سرباز دیگه ارسی نه استی این زمین خریده اصلا استی من بوده. پسی خود تو های سیما تو بیست داری من خریدم. دودی یارو متخلف برو از اون آمود بگو دایی برو آمود کار به من نداره. من دودی قول یارو ندارم. متخلف شد نگه تو چی کاری؟ چند سر ما سراک قالوما زمینش تو داره ربطی نداره. من رب داری تا اصلا دخالت مکن تو برو زده اون مادرش تو بچه به برای ربطی نداره عروسی کنی به باید ربطی نداره این موضوع اصلا به ربطی نداره اصلا یه زشت بچه یه به خانواده. ربطی نداره زشت نیستی به ربطی فقط نداره مادر بخواب بابا ازدواج کنی مثل شده تو بی خود چیکاره تو بیچاره شما سرباز بیایه بیچاره بله. بیا ریش بیا ریش ولش نه، کن بیا تا سرباز بعد هنرم چه خوب است یه پریز نمیشه برات آره یه چیه یه معتاده چی جریه چی بری حالا خوب تا میزابی یعنی بابا یه پولی بیز بره تجا بسون میشه الان سری روزا برم میشه میکنه دارم بابا یه معتاده یه چیه پولی بیش بره تجا بسون میشه مزام همه میشه مثلا چی میگی طرف خونه مردم آرام میکنه طرف داخل خونه مردم بابا یه معتاده وحشیه یه رو تو پاسیات تو زندانه حالا خوب تا میزابی دادی خودری بابا گفت یه معتاد منتظر چه 500 پول بیش تو یا بسون چش این بخیر اینطور عمل کنی هر روز میام اگه بخیر هر روز ما باید همین الان دستگیرش کنیم باشه فایده نداره. بخیر پول هم بهش بدی هر روز میام موبایل دستگیر کنی نمیام پاسگاه هیچ یا چی تو دستشونی اینا ماشا بردن و
او داداشی من خود سمیش هم برده من خواهم قولیم بدارم من هیچ وقتی کار قبول نکردم. بخواه همین که بیای ازدواج که با ما آدم اصلا هیچ عنوان قبول نکردم. هیچ تا هر وقت اینا نری آروم نکنی، اینا راضی نکنی یا خونه اینا- مستقلی نداشته باشی، این کار اصلا شدنی نیست. مستقل هم خونه بابا میام اونجا زندگی آره بیا تا خونه بابا تا همون جا بیا اذیتش کنی بدبخت بذاری مثلش. من هم اونجا کسی نمیام نه خیر. پول یه خونه مستقلی داره. چه؟ پول یه خونه بیاره. غیر اون خونه داری خونه نه. خب تو باید بیا رام هرون اذیتش کنی؟ نه رام چه کاره؟ باید بیا اذیتش کنی؟ ما خوشی را باشه صحبتی. باشه صحبت کن اون راه معتاده ایران یه پولی بیه تو دستش بره بجشه کارش اینه بابا بیا سر ما خواهدش کنی؟ سر همه میره این بلو آدم بلو نمیشه بلو گردش همه دا گرد اینا بچه برن زنان یه آدم نیست حالا دیدی سفرار چند ترس تریمی یا یه بارده بجیره تو زندان بدش نکن اگر من زنگ به پاسی ها خشان جلی برش الان تو خواه با تو برزن زنده بیا خدمونی کشو پدر بزای تو الان یا اینه از بارانیکی بتا برم نرسیدی بکن با همون بیو زنده من چینا نگی چنو یه مالا تا راضی کن همون تو در بزار اخش شینا اصلا گفت نه اون خیلی هم شدی آید زوریانی که میام پدر بزای جاست نه با من که بیا باش برا بیا بس بتا سی نه بابا نکنی ما خدا بیام سیری را. بتا بتا پدر یا بزای باز دوباره یا مزام شو بویه. هیچ که نیایی پدر بزای هست من هست تو همون خونه من اونجا مال کنیم هیچ که نیایی بیا تا تو برم در بزار اصلا من راضیم اصلا پدر تن راضی اصلا میکن. حالا تو ببرش بزرگ راضی هم من چشنگاه راضی هم راضی هم بطنیه برای سریع کو پدر بزرگ ما خونه درست شدی از اون باز دوباره تو خوب ببینید باز دوباره اینو بده ببینید. نه اینا هیچ دست شونی بابا نه هیچ کنه من چه خود دیم ماشین هم بسندام هم بدم حواله دارم اگه چی کرده الان پدرت الان دیگه چه اختصاص پدرت شده؟ حالا تو بیا سوال اگه باید مال مردم یا آقایانه خوبه؟ آقا میای برای؟ تو واسه دواره میتونم بیارم. من به اوش اصلا شاید به اوش اصلا یه 7000 نمیگه چه. یه کار پیش بابا اصلا کل خانواده تو منبع شما میطوریه اصلا این شرایطش نه شرایطی که مثلا شاد مادرم بیا مثلا لباست نبشور باید زندگی کنه ما تیقا باید مزده که من یقا باید زندگی کنه تا اینو بیان از یه چی کنه گناه داره مادر با نیترین بیایم هیده چی بیان یه آقا چی تیبیدی یه معتاد بیدای همه داره خواهد دونه سر همه کارگاه مردم میره تا حتی الان این تجده و اینه بگیری که به چه سوا این تجده وشه بگیری یه چی خشا خشی های دی آنگو دی پاسی ها فرار شد الان تو ماهیت راضی که خواه تا من یه خونه براش درست کنم یه زندگی روبرا براش درست کنم من قدام رضا هم دید انشاءالله بزرگ خواه عروسی کنه یه خونه داشته باشه براش درست کنم یه کاری که ماهیت راضی کنه کار از این رام نداشته باش آدم بجای معتاده این معتاده بده کار دست آدم میده اینو بجای معتاده الان به او خشتیناه باید خشنه چشم و چی کارش انجام میده؟ لباسش اشوره کارش انجام میده خودم اشکر خوده؟ اصلا چند خب بالایی بنده خدا؟ آره بابا خیلی سنش با 90 سال شه بیا بابا میزا خودش تنها بیچاره شنه نه
آقا سلام. لا سلام. خوبی سلامتی؟ سلامتی خوبی؟ خوبی؟ سلامتی چه خیلی خوبه؟ حتی تنهایی زندگی کنی بفرمایش. ما پیش کنه نه میرو. پیش کنه نیره؟ نه دادوی نه پیرامید یا میره بسید. پیش کنه نه. وقتی به تا بیشتر پیش کنه نه. پدر می شناسه نه دارم فیلم میو. مهندس صبح خواب داشتی خواستگاری مادر مو. ها این نویه توی ایالت ایمان اذیتی کنه. ها. الان من پی تو من اصلا تو دیگه چه تو مثلا این کار اصلا راضیه دیگه چه حالا گمرک اول تاخیر در ماخه همیستان خورگو شدم اینه گو خردیم قناع چیدیم چه کاره ایم اینه چه کاره ایم همین بچه ما خطه زن چیدیم زمین ندام شوره نه کاری ناره ها گمرکی خواب یا جمعه ما بشوری یا چی راست کردم زمان برو زمان برو زمان برو یا سال من راست کردم دو کباب کردم یا چیلی کردم یا چی کردم چی ندارم خب بیا از ایران ایا اینو من مزام شو بیان چه زنی کردم باشم ما یه چی بوشی آسایی داشته اون دلم میخوایش آرام بشی و هم بریز بهم بخری نه هیچ کنی تر ساکن تیمی هیچ کنی تر تیمی ساکن ایشا برای بچه بچه بیابمو ایشا بچه تونه راضی کن چه چی؟ همین رهام و هم اون برادر برخلی ما اینه چه به دستشونه من هر چه کاری دون کاره این گو من سهمیه چه نبردنه پدراشون سهمیه چه بردنه یه تقصیر کرده داره یه خواب بگسه اون زمین دابشونه ها چه درد داره پیام مزان ما بوین هر روز یاد تو بابا دست بیالا رام و مزان ما بی مزان تو بی ایگه چه؟ ایگه گرده خبه ایگه من نه گرده خبه ها گرده خبه الان یعنی چه کارایی چی من چه کارایی چی من چه کارایی چی که گرده خبه میگه ما زمین داریم زمینمونه بیا بده تو بیارش تو زمین اخبار چی هم دام میشه زمین بعد چی هم دام شه حالا ده چه شه؟ هم مرگی شه خب بیارش تا من شپلا کش کن هر کش سر که باینی رو هر چه ته حساب بکنه و ما حالا اما سر نداره آوردم به ایشا یکی تو خوبه یکی تو نخوبه یکی تو مزامی بو یکی تو خوبه اما هر چه مزام تیبو بیارش تم به پاس کن نگفتم باشه ما الان بازم دوباره برم بله چی؟ بگه بته ماه تابریزی تا خواهد شد بته ماه ترازی کن بگه ما خدمت کارتون اگر یک بده پایی بریم امو سوال کنیم بخواه دست دارک ما زنبنده رو بشوری هم سوال کنیم باشه بخش و دست خدا شومه برای پیرامه نیسوزی و این خونه ای بعد بخدا ما خودم لباسا چشمونم بده ما تا راضی که بیا خب ما تا راضی که الان بخاطر یو ما هیچی خواه بخاطر یو یک کاری اشون راضی شد بیا برای اون زمین قولنامه شد نه همین بیا برام باشه تو مالات بیا اول قولنامه بیا اول قولنامه زمین بیا مادر میگه با یه چی بزنی به نامش تو یه چی بزنی به نامش یه چی بزن به نام یه چی ماشین تا بزن ساختمون تا یه چی بزن هر چی خواست برای یا با من ازاسی باشه یه تابره یه مقدار بستنی بسناسی دو عرد جیریوه من عدده دولی تابره مراسم مشکلاتتون درست کنی حل کنی باشه چشم ما مشکل نداریم مشکل الان همین مشکل تو خودتونه رهام برادرته نه برادرت پدر
بچه ما بیمیرون زندگی کنیم با ده چه رام وضعیتی کنه منی تو می کار انجام واقعا نیست کنی او بوده نه هم بسته تو تمام تا مغازه بود بسته میرسونه دختر کوچیکم ایتیالا بغزل یه کنه دیگه بسته لیخه شما که از خواب بیداری بوده اونه کنه بسته لیخه خواب میذاشت توی یخچال ببارم خواب بیدار شده بشود یه یخچال هم بیه دوری من یه سالی با مادر بکن مادرم باید یه چی بزنی بگی یه چی بزنی به نام چون اینو اذیت میکنه تو تا حالا راحتی پیش ما همین الان اینو اذیت کنه سی جریان زمین تو 4 روز از اون بدتری کنه نه تا حالا راحتی پیش ما اینو 4 روز از اون غلامرضا بدبخت ایزنن بهار ایزنن هیچ کس کاری نیست اینا در پیش من و پدر بزرگ نمیتونه کار کنه صحبت کن ما هم باید این جای طور گفته این برقلی ها کدوم؟ همون برقلی هیا که مستندام هم ماشین همه چیز زمینه دامشه که چرا؟ دیگه این زمین ما ارسیه فدان بهمان از یه حرفه نیزنه ما با فرا قانومه دارم تو قانومت بیا بده دست ما تو سیچه قانومت نیوری قانومه بیار آخه گفت تو مالت راضی که بمون تا قانومه من آقا معنی تو اگرم اونجا بهش بگو برای خودتون برادره برای از قانون شکایت برادر تکو از زمین داری والا من بهش گفتم خودی دونی و برادر برای هر کاری کنی بکن ها برای شکایت تا من خب قانونمه بزنم میز دادگاه کجا فهمه حالش برای تو که بفهمه خب تو برای مشکل تو درست که با ایجا بده او من چه مشکلی ندارم چیزی هم زمان مایو بوین آقا مشکلی داشته با تو چیزی هم زمان مایو بوین چه مشکلی با ما داره خب بی خودی که چی آیه اون لازم پدر بزرگ خیلی تنها بود از گفتم دل برم نیستی این خونه آمد دیدی سر خونه این خونه همش خال بود چی آماده کنه گفت خانه ای که آرامش بنشنه بوی منی خامش بگو چقدر راضی بود آبش بگو
من ملت باش بود از کار پدر و پدر میگم یه جرم من زاغلان یا چی من خودم دیم بابا من بابا خشتنه خبرم خانه خبره؟ هر مینه بلاک برای پیش مالش نتیجیم باش کامل یا خدا خدا خاطرم پدر آمونه آواش از دنیا ورده سیمونه من قد پیش خمونه مثلا یکی آیت خوب نیست آواز سیمونه فردا با مادر نگه چه صحبت خودش به تاکو خودش هم رسید چون بستنیه؟ بستنی خالی آب لیمون رسید؟ آب لیمون یعنی؟ همه که پدر بزرگت خب گچه حرفی خناش خب از کنم پدر بزرگ می سلکان تسی چی اثر کار جلو که لحظه گوش بگیرید تسی چی اثر کار جلو افتیدی تسی چی فش خود نیستی بگوی خانم زمینه برو خیلی مادر راضی که تا من خانم زمینه ببینید پدر گچه تو اول بگو خانم زمینه بیا من نباید بگم یه حرف تو باید بگوی بگو خانم زمینه برو بیا برو خانم زمینه دیگه زمانی بود که مادر تده باشه راست فکر آقا فرد السلام یعنی چی؟ تا آخرشون تشریفشون مشخص نبوده الان اصلا مادر و مردم فهمیدو که با هم خوبه و بسته های اصلا بیا اصلا راضی نگه خوبه که هم ایدونه که رفت نظام شو بیرنه خب تو باید سلت همینو باید بیت که مادر داشت ازدواج کنی با میخوام آرامش داشته بویه آرامش هم داری آرامش هم وجود داره یه آرامش بیش خون داشتی هر روز دارم زمان بود حالا همین حرف ابد آخر من بیاره تا خلومه زمین نیاره میاره هرچند راضی نیو باید اول خلومه زمین بیاره که مخاطب جواب شاید از احترام مادر دیگه هنه بزنه نامو اینه بزنه نامو فقط چندی داره که پای بخش تو و مادری خلومه همین زمینه همین ساختمون چه خوب میشه یه اقصاد هم موقعی که به خط بزنم
خیلی؟ نمیشه اصلا هم موقع که دیالو بیره برش ليش مية برش بیا خی؟ خوب رفتنو؟ خوب ریسه؟ نون بیه بستنی آورد و بستنی گاه آسی کنی؟ تیاراتی پدر تی خیلی؟ تیاراتی خیلی؟ منش میچیده تی خیلی تو بستنی؟ نه خیلی؟ بستنی خیلی؟ پدر تی خیلی هستو؟ گاه آسی؟ آنی خیلی بدش های موقع چه وانی خیلی؟ تیار گاه آسی؟ را خيري؟ بستنی گاه؟ مثل راسي في راجل خير لا مش بالا بستنی فاضله خیلی خیلی بیا تا غزل بعدش کن بريسي تيارا غير قناة ولا كوس نشي لا ملكو خير مني خير بس يجيب بس نوني خير بغزتنا بس غزل يجيني خير لا بياخد شيء بيكان لا مزياني خلاص لا بخوي خير خير وبخ يحباني بخ خوش مزه ها بخ عزیزم بیا بستنی خوشمزه چرا خام نه دیگه چه خبر دیگه چه همون زینه دیگه چه زینه Ya, ini berapa sih dia? Bagi kecil dulu. Kalau kau itu kata boleh. Ya kata boleh. Begitu. Ya, bersih. Ayo, sudah. Ya, dah. تعرف بشي؟ عارف الشهادة هم شيء خير بخير؟ هم شيء خير بخير؟ أي ما تعمليش من شيء خوش مزه؟ نوش جان بخور عزیزم تمام بخیر بچه یه بزن بخیر باریکلا خدا بس اینو بخیر بخیر نمونه بکن ماشاءالله
بستنیش خوشمزه بیبنه میره چی گفته در بگیم بخم بریم از چیدت یکی ده خوشمزه سیروگیری بیا خیلی میخی نه؟ ای خدایا چی بستنی دوست دارم؟ دوست داری بستنی بخری؟ ها؟ عشقان من خطاته چه باقی خیلی ها بزن چه چهردی؟ ها؟ ها کوه بینی؟ تعریف کنه کوه بینی؟ برو بای ولی بینی 1006 Bunu bir tane, bunu bir tane yapsam. Ne bazayı? Ne? Benim teyze var, benim ne doğru? Ne doğru yapacağım? Ne biraz da Ben şu, Tabii. babam şu, ben Ne sana istedin? sabunlaştım. Ne dedi? Ne şöyle? Bu sinirle de kalmış. Ya seni yapma, ben seni yapma. Ne kaldı? Ben seni yapma. Bir dakika kaldı. Baş. Ne kaldı? Biraz da bir şey var şu kutu. Bunu yapabilir miyiz? Çabuk. Ne denk ediyorsun? Barış. Bunu Bunu yapalım. fakat da Döveceğim. Siz yolda çıkamazsınız. شکلات بخره. Yolda. Tamam oynamadın kapışırmış. میشه به تاباش بره. Bizi düşünmüşüm. Şöyle bir. بسته نخردی؟ ها؟ Burada ziyan başladı. Ya nereye bize geliyor ya?
شوکه ایوان نه بابا نیست سوزه پمرده کیه میسوزه بیای باد چه خیلی مدام بیرشون خین چه؟ خیلی ادازه دار دست بشو برو بشو برو بشو میشه برو دست بتونه بشونی تا برای برای دست بشونی تو چی شون؟ آه نه نه Quanto já minutos? agora. اگه فیلم ادا یو توریدی تولیدی بیا این چنه رابط به دست چه برای تو بیدی؟ برای تامو بیام چه بابا بویه نه بیا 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 Parti tadi? Bia. Hadi galiş. İçine oturayım, kom jag tycker. Bia, jag ser mycket sur här. Sur kom. Bia. Har du tagit alla de bra? Nu är det Ya, sen bir şey